توی فوتبال مدرن حتما دیدید که خیلی از تیم‌ها به جای اینکه یارگیری نفر به نفر رو اجرا کنند و باعث ایجاد شکاف توی خط دفاعیشون بشن، ساختارمند بازی میکنن و سعی میکنن که به شکل منطقه‌ای دفاع بکنن که این زونال مارکینگ یا دفاع منطقه‌ای نام داره. من علیرضا نجاتی هستم و توی این قسمت از سکنج میخوام به نحوه اجرای زونال مارکینگ و مزایا و معایب این استراتژی دفاعی بپردازم. زونال مارکینگ یا دفاع منطقه‌ای اولویتش پوشش دادن و کنترل فضاهاست، نه یارگیری نفر به نفر. فوتبال هم 4 مؤلفه داره: توپ، حریف، بازیکن مالک توپ و فضاهای داخل زمین که زونال مارکینگ هر 4 مؤلفه رو مورد پوشش قرار میده. همچنین این دفاع منطقه‌ای چه در جریان بازی و چه در ضربات آزاد قابل اجرا و بسیار کاربردی هست. رینوس میشل، سرمربی افسانه‌ای هلندی، و آریگو ساکی، تئوریسین ایتالیایی، 2 سرمربی بودن که ایده زونال مارکینگ رو به خوبی توی فوتبال پرورش دادن و امروزی توی فوتبال می‌بینیم که خیلی از تیم‌ها به شکل منطقه‌ای دفاع می‌کنن. توی ساختار دفاع منطقه‌ای باید فاصله بازیکن‌ها به شکل افقی و فاصله خطوط به شکل عمودی به حداقل میزان ممکن برسه. توی دفاع منطقه‌ای اگه هدف پوشش دادن فضاها باشه و تمرکز روی فضا باشه، بازیکن‌ها نباید بگذارن که تیم مهاجم توی نقاط حساس و خاص زمین اوورلود و برتری عددی ایجاد کنه، اگرچه حضور بازیکنان مدافع توی یک منطقه خاصی از زمین باعث میشه که توی یک منطقه دیگه فضا ایجاد بشه. اگر هم اولویت تیمی که میخواد دفاع منطقی انجام بده توپ باشه، باید اون ساختار و بلوک‌های دفاعی خودشون رو با توپ تطبیق بدن که استفاده از این روش یه سری ویژگی‌ها میخواد. مدافعات توی این شرایط باید بازیخونی، هوش و آگاهی محیطی بالایی داشته باشن تا بتونن علاوه بر حفظ کردن اون ساختار نظم رو حفظ کنن و با جلو رفتن بی‌مورد اون رو به هم نزنن. توی دفاع منطقه‌ای که برای ضربات آزاد هم کارآمد هست، بازیکن‌ها معمولاً از نقاط خاصی که مرکز زمین هست عموما دفاع میکنن و نمیگذارن که در اون نقاط مرکزی فضایی به وجود بیاد. توی ضربات کرنر هم دفاع منطقه‌ای خیلی کارآمد هست. توی زونال مارکینگ ضربات کرنر 2 دسته میشن بازیکن‌های دفاعی و شامل 2 خط میشن که خط جلوتر مسئول پوشش پاس‌های کاتبک و رو به جلو هست و اون خطی که عقب‌تر هست تیر 1 و 2 و منطقه 6 قدم رو پوشش میده و مانع از این میشه که تیم حریف بتونه گل بزنه. خب قبل از اینکه بریم سراغ چند تا مثال استفاده موفق از زونال مارکینگ، کانال طرفدار کلاس رو سابسکرایب کنید، زنگوله رو هم بزنید تا از برنامه‌های بعدی با خبر بشید. تیم دیگو سیمونه یعنی اتلتیکو مادرید سالها با استراتژی لو بلاک و سیستم 4-4-2 بازی کرد. سیمونه سعی میکرد که توی این استراتژی دفاعی فاصله خطوط و بازیکن‌هاش به حداقل میزان ممکن برسه و بتونه به شکل بهینه‌ای دفاع بکنه. توی زونال مارکینگ اتلتیکو مادرید 2 مهاجم مرکزی سعی می‌کردن که محور مرکز زمین رو پوشش بدن. هافبک های کناری سیستم 4-4-2 سعی می‌کردن که به هافبک های مرکزی کمک کنن و کانال های داخلی پوشش داده بشه. در این صورت جناح‌ها و مناطق عرضی زمین باز می‌شد که فولبک ها به خوبی اون مناطق رو پوشش می‌دادن. از یه سمت دیگه ما تاتنهام آنتونیو کونته رو داشتیم که از سیستم 3 دفاعه استفاده میکرد، اما تو دفاع اون وینگ بک ها به دفاع کمک میکردن. یک ساختار 5 نفره توی دفاع تشکیل میشد و اون 3 هافبک میانی به همراه هری کینی که به عقب زمین میومد و کمک میکرد باعث میشد که مرکز زمین هم به خوبی پوشش داده بشه. خب میرسیم به قسمت مزایای استفاده از زونال مارکینگ. 3 تا مزیت رو میخوام با شما در میون بگذارم. اولیش این که دفاع منطقه‌ای یعنی پیاده کردن اصل فشردگی. اگر فشردگی توی زمین پیاده بشه و یک سری از فضاهای خاص محدود بشه، تیم حریف نمیتونه اون رویکرد تهاجمی همیشه‌اش رو پیاده کنه، چون اون
فضاهای مورد علاقش محدود شده و از اون طریق نمیتونن به تیم مدافع ضربه بزنن. از طرفی زونال مارکینگ باعث میشه که تیم یک ساختار دفاعی مشخصی داشته باشه و یارگیری نفر به نفر رو وقتی انجام ندن باعث میشه که شکافی توی خط دفاعی به وجود نیاد و اون ساختار دفاعی حفظ بشه. توی ضربات آزاد هم زونال مارکینگ یک مزیتی که داره اینی که آسودگی خاطر به مدافعان میده، به این شکل که موقع زده شدن ضربه آزاد یا کرنر مدافعا بابت یارگیری کردن مهاجم ها نگرانی خاصی ندارن و نیازی نیست که همراه اونها پا به پا حرکت کنن، بلکه مسیر توپ و مسیر حرکت مهاجم ها رو تعقیب میکنن. میریم سراغ قسمت معایب زونال مارکینگ. فقط حتما یادتون نره که کانال طرفدار پلاس رو سابسکرایب کنید. همونطور که 3 تا مزیت گفته شد، به 3 تا عیب زونال مارکینگ هم میخوام اشاره کنم. اولینش اینه که درسته که فشردگی باعث میشه که فضاها محدود بشه، اما اوورلود بازیکن‌های دفاعی و بستن یک فضای خاص توی زمین باعث میشه که توی یک منطقه دیگه ای فضا به وجود بیاد. اگر بازیکن تیم مهاجم بتونه منطقه بازی رو به خوبی عوض کنه، میتونن از اون فضا به خوبی بهره ببرن و به هر حال یک شکافی برای استفاده به وجود میاد. حفظ فشردگی کار ساده ای نیست. توی این ساختار باید بازیکن‌ها متمرکز باشن و بازیخونی درستی انجام بدن و از پستشون خارج نشن. اگر بخوان که از پستشون خارج بشن، شکافی به وجود میاد و اون ساختار دفاع منطقه‌ای به هم میریزه و اون شکاف ایجاد شده باعث میشه که تیم مهاجم بتونه به هدف خودش یعنی موقعیت سازی برسه. و اصلی ترین ایرادی که به زونال مارکینگ وارد هست توی ضربات ایستگاهیه، به این صورت که وقتی توپ ارسال میشه ممکنه که بین 2 تا فضای خط دفاعی توی زونال مارکینگ ناهماهنگی و اختلال به وجود بیاد و مدافعا به اصطلاح با هم قاطی بکنن و تعارف بزنن سر گرفتن توپ، که این باعث میشه مهاجم بتونه به خوبی از فرصت استفاده بکنه. یک عیب دیگه‌اش توی ضربات آزاد هم این هست که مدافع به خاطر اینکه ساختار حفظ کنه توپ رو یعنی مهاجمی که به توپ رسیده رو تعقیب نمیکنه و مهاجم یک قدم جلوتر از مدافع قرار داره و میتونه به توپ ضربه بزنه اگر مهاجم باهوش و قاتلی باشه. متشکرم که ما رو تا پایان این برنامه تماشا و همراهی کردید. در برنامه‌های آتی سکنج هم به مرور مفاهیم فنی فوتبال خواهیم پرداخت. خدا نگهدار.